اگر پکوره گلپی را امتحان نکردین رسیپی را تا آخر ببینین، ویدیوهای مرا لایک سابسکرایب کنین. این پکوره گلپی بسیار خوشمزه می باشه، از کچولان کده خوبتر بیایه. حتما ویدیو را ببینین و لایک سابسکرایب هم یادتان نرود. نام یوتیوب چینل من در بالا نوشته میکنم، به سابسکرایبر ضرورت دارم. اول یک دانه گلپی بسیار خرد ما گرفتیم. ایره اما قسم یک لغمه توته میکنین، پاک میشوین و در داخل یک دیگ مندازین، بالایش آب گرم یا جوش اضافه میکنین. برای 4 دقیقه ایره جوش میتین تا وقتی که 80% این نرم شود. در چلو صاف مندازین، میمانین که آبش بره خشک شود. و در یک کاسه دیگه 1 کپ پر آرد نخود اضافه میکنیم. اگر گلپیتان کلان بود مواد دبل بسازین و 1 در 4 کپ یا 2 قاشق غذا کانستارچ یا نشایسته، 1 قاشق چای نمک، 1 قاشق چای تخم گشنیز میده شده، نیم قاشق چای زردچوبه و 1 قاشق هم پاپریکا. اگر مرچ تند میخواستین هم میتونین اضافه کنین. 1 قاشق هم زیره درست. قاشق چای است. مواد کم ذره مخلوط میکنیم که اگر کلولگی چیز داشت کلش حل شود. و بسیار کم ذره بیکینگ پودر یا از 1 قاشق چای که 4 قسمت کنین 1 قسمتش ایره مندازیم و بعدا برابر نیم کپ آب اضافه کنین. آهسته آهسته ایره مخلوط میکنین و بعدا 2 قاشق غذا میتونین دگام آب دیش اضافه کنین تا وقتی که این شکل را که در تصویر میبینین این شکل شو، نه بسیار نرم باشه و نه بسیار سخت. ایره بر 10 دقیقه میمانیم که استراحت کنه و بعد از 10 دقیقه برابر نیم پیاله گشنیز اضافه میکنیم. اختیاری است، اگر نخواستین اضافه نکنین. گشنیز تازه اضافه میکنیم و 2 قاشق هم روغن که گرم آمده یا داغ شده این بالایش اضافه میکنیم و مواد باز یک بار دیگه مخلوط میکنیم با هم. یادتان نره که حتما لایک سابسکرایب کنین و اگر سوال داشتین نوشته کنین. بعدا امو گلپی را که جوش داده بودیم در مواد خوب میزنیم و در داخل روغن زیاد باشه این بیان میکنیم و سایت های زیر تبدیل کرده میریم یا شور داده میریم که هر 4 طرف ازی خوب بیان شه، روغن کم نباشه زیاد باشه که بپنده و وقتی که از هر 4 طرف بیان شد ایره میتونین بکشین و با ساس چتنی و ماست نوش جان کنین. تشکر از اینکه ویدیو را تا اینجا دیدین.